سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام مراحل و نکات پخت این شیرینی رو ببینید. چنانچه به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. اگر به این نوع محتوا علاقه دارید، لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و زنگوله کنار اونم فعال کنید تا هر زمان ویدیوی جدید گذاشتم از اون مطلع بشید. برای این شیرینی ما نیاز داریم به پوستای پرتقال. یعنی شما هر پرتقالی که پوست میگیرید از این مد پوستش رو دور نریزید که میخوایم باهاش شیرینی هیجان انگیز درست کنیم. لازمه اون اینه که حتما پرتقالا رو تا جایی که میتونیم پوستشون رو نازک بگیریم و کمترین مقدار سفیده باشه. میتونید با پشت چاقو همونطور که میبینید این سفیده ها رو جدا بکنیم. هر چقدر بهتر تلاش کنیم که این سفیده ها رو بگیریم، در نتیجه نهایی تاثیر بسزایی داره. پوستای پرتقال توی ظرف انتقال میدم و روشو آب میریزم تا جایی که روی تمام پوست پرتقال رو آب بپوشونه و در اونو میذارم و توی یخچال قرارش میدم. به مرور زمان پوست پرتقال جدیدم به همین آب اضافه میکنم. توجه داشته باشید که ما باید هر روز آبشو عوض کنیم و از آب تصفیه شده استفاده کنیم. الان همونطور که میبینید این پوست پرتقالا آب نارنج رنگی پس دادن. پس ما حتما این آب دور میریزیم و دوباره آب جدید میریزیم و دوباره ما باید این مرحله رو تکرار کنیم و تا بالای پوست پرتقالا آب بریزیم و حتما تو یخچال بذارید، چون اگه تو یخچال نذارید ممکنه دچار فساد و گندیدگی بشه. پس من دوباره این کار رو انجام میدم و توی یخچال قرارش میدم. پس از اینکه مقدار مناسبی که مد نظرمون پوست پرتقال جمع کردیم، اونا رو شروع میکنیم به دیگ انتقال میدیم تا به مرحله پخت برسونیم. همونطور که میبینید من اینا رو انتقال میدم تا روی گاز بذاریم و شروع کنیم به پختن. این مراحل تعویض آب برای گرفتن تلخی تا حد مناسب، ولی مرحله پخت اصلی ترین مرحله گرفتن تلخیشه. همونطور که میبینید آب تصفیه تا بالای پوست پرتقالا میریزم و اولش با شعله زیاد و هنگامی که دیگه ما به جوش اومد شعله اون رو کم میکنیم و در دیگمون رو باز میذاریم تا کاملا اینا پخته بشن. همونطور که میبینید اینا از خودشون مایه تلخی رو پس میدن و کمی نرمتر میشن و مناسب میشن واسه ادامه کارمون. ولی این مرحله رو من باید 3 بار تکرارش کنم تا تلخی این پوست پرتقالا کامل گرفته بشه. البته من خودم 2 مرحله رو دوست داشتم چون من کمی تلخی رو دوست دارم، ولی این مرحله رو بهتره که حتما همونطور که میبینید 3 بار حداقل تکرار کنید. همونطور که میبینید این مرحله دومه، گرفتن تلخی پوست پرتقالا و پختنشونه. خب وقتی مرحله پخت تکمیل شد، لازمه که اونا رو میکسچر بزنیم و کاملا ریز ریز بشن. همونطور که میبینید تا مقدار مناسب انتقال میدم به ظرف و چند پایس با شدت کم و چند پایس با سرعت زیادش میذارم تا کاملا این مواد پوره بشه. همونطور که میبینید اضافه ها رو میذارم به وسط میارم و شروع میکنم به زدن دوباره همین مواد تا کاملا مطمئن باشم تمام مواد پوره شدن. مواد پوره شده رو به یه ظرف تفلون انتقالش میدم تا بریم مرحله پخت بعدیش رو انجام بدیم. حتما از ماهیتابه نسوز جدار نسبتا بلند استفاده بکنید چون ما شکر رو در مرحله بعد اضافه میکنیم و لازمه که اصلا مواد به کف ظرف و ماهیتابه‌مون نچسبه. برای اضافه کردن شکر لازمه که در حدی شکر اضافه کنیم که وقتی که مواد رو با هم مخلوط میکنیم انگار که شکر تقریبا یر به یر با هم دیگه مخلوط شدن. یعنی اگر ما 200 گرم پوست پرتقال داریم لازمه که 200 گرم هم از شکر استفاده بکنیم، چون یه مقدار از شکر برای شیرین شدنه و کار دیگه شکر اینه که این مواد رو به هم دیگه منسجم تر میکنه. همونطور که میبینید من دارم هم میزنم انگار همشون یکی شدن. شروع میکنیم با شعله کم این مواد رو با هم دیگه مخلوط کردن و مرتب اینا رو پشت و رو میکنیم تا مرحله‌ای که همونطور که میبینید شکر توی موادمون ذوب میشه، اون چسبندگی که میخوایم ایجاد میشه. در این مرحله لازمه که کمی تست کنید. اگه دوست داشتید شیرین تر بشه بازم اضافه کنید شکر، هیچ مشکلی به وجود نمیاد و کاملا تا حدی که این قلهای ریز داره میخوره، یعنی هنوز باید مرحله پخت رو ادامه بدیم. همونطور که میبینید الان اون جداره
ها شروع کرده به سفیدک زدن، یعنی احساس میکنیم دیگه کافیه و پخت ما به پایان رسیده. خب تا مواد کمی داغه من میام در اینجا کمی هم که زدم اون پودر نارگیله‌ای که میخوایم اضافه کنیم و اضافه میکنم. من مقداری میریزم واسه توی مواد و باقیشو نگه میدارم برای وقتی که مواد به صورت توپک در میاریم و توی نارگیلمون میقلتونیم. یه نکته جا داره این وسط من اشاره کنم که پوست پرتقالا معمولاً بعضی پرتقالا پوستای نرمتر و بعضیا پوستای خشکتری دارن. بهتره که از پوستهای نرم استفاده کنید و اگرم مجبور میشید که شکر بیشتری بریزید تا انعطاف و لطافت بیشتری ایجاد کنید. همونطور که در تصویر می‌بینید من به مقداری نارگیله رو میریزم که حدوداً میشه گفت 2/3 حجم موادی که داریم 2/3 هم نارگیله اضافه میکنم و الان این نارگیله رو من توی ظرف میریزم واسه اینکه میخوام بقلتونم. شما میتونید از نارگیله رنگی هم استفاده کنید. توی این ویدیو توی پیجم تو گوشه پیستری یا شیرینی پزی آموزشش رو گذاشتم که میتونید نگاه کنید. همونطور که میبینید تا مواد گرمه ما باید این توپک ها رو درست کنیم تا حسابی به همدیگه منسجم و سفت بشه تا حدی. و همونطور که میبینید توی دستم کمی فشار میدم، یه خورده این گرمه، داغ خب نمیشه انجام داد، ولی شما میتونید این کارو بکنید. واسه اینکه چسبندگی هم به دستتون ایجاد نکنید میتونید از کمی آب خیلی کم به کف دستتون بزنید و اونو تو دستتون بقلتونید. الان برای دومی مخصوصا میبینید که لازم میشه حتما من از آب استفاده بکنم تا بتونم راحت تر بقلتونم. خب شروع میکنیم مواد بعدی رو توی دست میذارم و همین کارو میکنیم تا تمام مواد تبدیل بشن به توپکایی که میخوایم. میتونید از ترازو هم بهره بگیرید و توپکاتون رو اندازه بزنید که همشون یک قد و یک اندازه بشه. من معمولا چشمی کارو میکنم و همه اوکی میشن و شبیه هم دیگه میشن. این رو میتونید چندی ما توی فریزر نگهش دارید و خوشمزه تر هست توی فریزر. برای من این شیرینی طعم فوق‌العاده خوشمزه‌ای داره و منو یاد بچگیام میندازه که مامانم همیشه واسمون ازش درست میکنه. امیدوارم که بپزید، دوست داشته باشید و از اون لذت ببرید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.